فکر کنم گوشیمو بالا جا گذاشتم. برم بیارمش. میدونی همیشه دلم میخواست اینطوری تو لباس عروس ببینمت. منم میخواستم فقط تو رو این شکلی ببینم. نمیدونستم این آرزوم آخرش این شکلی میشه. زویا، من تو خوابم همیشه اینطوری میدیدمت، باور کن. خیلی خوشگل، دقیقا همینطوری که هستی و خیلی هم ظریف. انگار یکی به دست بزنه سری میشکنی. الانشم شکستم. همه ی زندگیم باید خودم رو سرزنش کنم. من اصلا همچین حقی بهت نمیدم. فاصلمون زیاد شده، انقدر زیاد که انگار تو رفتی تو آسمون و من رو زمینم. انگار که یه آدم معمولی رو زمین وایساده و داره به ماه نگاه میکنه. هر اتفاقی برام افتاده همش تقصیر خودمه. منو ببخش. من مسئول همه این اتفاقا، ولی این کارو به خاطر عزیزانم کردم. مجبور بودم. زویا، عشق که توش اجباری نیست. اصلا اشتباهات آدمی که عاشقشی هم نمیبینی. من اصلا به تنبیه کردنت فکرم نمی کنم. نمیخوای به هم یه چیزی بگی برای آخرین بار؟ الان حرفی ندارم، فقط دلم میخواد همینطوری نگات کنم، یه دل سیر. من رفتم. برای اینکه بهم اجازه دادی بیام اینجا ببینمت ممنونم. مراقب خودت باش. अखियां नम नम होइया जिवे ले गया कोई मेरा जिया कि तुम ही याद हो गए